قربانیان تجاوز جنسی در کودکی 3 دسته از کودکان هستند که امروز قراره توی این ویدیو بیشتر راجعش صحبت کنیم. سلام، من زهرا دوستی هستم، روانشناس و روان‌درمانگر کودک و خانواده و امروز راجع به یه پژوهش خیلی مهم میخوام باهاتون صحبت کنم. یه پژوهش گسترده‌ای انجام شد و افرادی که همچین تجربه تلخی رو در کودکیشون داشتن رو مورد بررسی قرار داد. طبق این بررسی فقط 7% از افرادی که همچین تجربه‌ای رو داشتن با افراد غیر آشنا و غریبه یه همچین رخدادی براشون اتفاق افتاده. اما بقیه یعنی 93% از افراد بچه‌هایی بودن که اون فرد رو از قبل میشناختن. 33% از این افراد از اعضای خونه خودشون و داخل خونه آسیب دیده بودن، یعنی پدر، برادر یا حالا هر کسی که داخل خونه مداوم حضور داشته. با این 30% هم کاری نداریم چون آسیب خب خیلی فجیع‌تر و خیلی گسترده‌تر و مسائل مختلفی باید مورد بررسی قرار می‌گرفت. 60% بقیه‌ای که باقی میمونه، 59% که باقی میمونه و عدد بزرگی هست، از افرادی آسیب دیده بودن که مورد اعتماد پدر و مادرشون بوده. یعنی پدر و مادر به اون فرد اعتماد داشته، فرزندش رو سپرده یا فرزندش رو تنها گذاشته با این فرد و فرزندشون مورد آسیب واقع شده. از بین این 100% که اعلام کردیم که حالا به انواع مختلف با افراد مختلف همچین تجربه تلخی رو داشتن، 83%شون هیچ موقع به پدر و مادر گزارشی از این اتفاق رو ندادن و همه اینا یه سری پیام به ما میخواد بده. چرا 83% از بچه‌ها هیچ موقع همچین تجربه تلخی رو به پدر و مادر گزارش نمیدن؟ وقتی همچین اتفاقی میفته یه بچه حتما از همون لحظه که همچین اتفاقی میفته تا انتهای عمرش هیچ موقع این صحنه رو فراموش نخواهد کرد. هیچ موقع این سوء استفاده رو فراموش نخواهد کرد. چطور میشه وقتی این همه حجم از احساس بزرگ بدی که حس کرده هیچ موقع با پدر و مادر به اشتراک نمیذاره؟ میخوایم اینو بررسی کنیم. چی میشه که 83% از بچه‌ها هیچ موقع گزارشی به پدر و مادر نمیدن راجع به اون فرد خاطی و خیلی از مواقع اون فرد خاطی به خاطر اینکه آشنا هستش به صورت انحصاری روی این بچه فوکوس میکنه و مداوم کارش رو تکرار میکنه و بچه هر روز آسیب دیده تر میشه و پیامدهایی که تا بزرگسالیش ممکنه ادامه داشته باشه. 3 دسته از بچه‌ها هستن که بیشترین احتمال قربانی شدن در مورد تجاوزات جنسی کودکی دارن. اولین بچه‌هایی هستن که اعتماد به نفس خیلی پایینی دارن. این بچه‌ها چون اعتماد به نفس پایینی دارن اصلا متوجه نمیشن که چه اتفاقی میفته و چون نمیتونن از خودشون دفاع کنن. اعتماد به نفس یک دیوار دفاعی، یک ابزار دفاعی برای بچه‌ها حتی در بزرگسالی محسوب میشه، حتی فقط کودکی هم نیستش. پس اولین گروه بچه‌هایی هستن که خیلی بی‌اعتماد به نفسن. دومین گروه بچه‌هایی هستن که پدر و مادر خواستن که اطلاعات جنسی بدن ولی اشتباه این اطلاعات رو در اختیار بچه‌ها گذاشتن. به جای اینکه بگن که در این موقعیتی که اتفاق افتاد تو چه کار کنی، به جای اینکه این سیگنال رو به بچه بدن که تو مقصر نیستی اگر یه همچین اتفاقی افتاد، بچه رو فاعل اون اتفاق قرار میدن و بهش احساس منفی میدن و نباید اتفاق به زبان میارن. نباید کسی به خصوصی تو دست بزنه، نباید کسی اجازه بدی کسی مثلا به تو لمس بدی داشته باشه، نباید تو و این نباید توها بچه رو فاعل میکنه برای اینکه و موظف میکنه، انگار یه تسک، یه وظیفه به دوش بچه میاد که اگر حالا این اتفاق بیفته، چون وظیفه داشته که از خودش دفاع بکنه، چون نباید این کار اتفاق میفته، فرزند شما میترسه که بیاد بگه که همچین اتفاقی افتاده. چرا؟ چون خاطی و فاعل خودش بوده و فرزند خودش احساس میکنه که اگه برم به پدر و مادر بگم حتما من رو به خاطر که این اتفاق افتاده سرزنش خواهند کرد و من رو دعوا خواهند کرد. چون کلام اشتباه بوده و تربیت اشتباه بوده، فرزند شما خودش رو مقصر میدونه. به جای اینکه ما بگیم که کسی نباید این کار رو انجام بده، وظیفه و تسکش رو به دوش فرزند خودمون میذاریم. و اینکه علاوه اینکه حالا مثلا اگر این اتفاق افتاد چه کارهایی باید انجام بده، ما به بچه‌ها یاد نمیدیم که چه کاری باید انجام بدی. اون لحظه جیغ بزنی، داد بزنی، از یه فرد امنی کمک بخوای، احساساتو بیا به پدر و مادرت بگی و این چیزا رو به بچه تحویل نمیدیم. ابزار به بچه نمیدیم که ازش استفاده بکنه. در واقع فقط نبایدها رو میگیم. نباید کسی به اندام خصوصی تو دست بزنه، تو نباید اجازه بدی که این کار اتفاق بیفته. وظیفه رو دوش بچه‌ها نیارید که بچه احساس کنه که اگر اتفاق افتاد پس من مقصرم.
مورد بعدی و بچه‌های بعدی که خیلی در معرض این اتفاقا قرار میگیرن و وقتی اتفاق میفته جز اون 83% هستن که گزارش نمیدن به پدر مادرشون، بچه‌هایی هستن که برای کار کوچیکی که اتفاق میفته، برای اتفاق بد کوچیکی که اتفاق میفته تنبیه بزرگ میشن. بچه‌هایی که پدر مادر رو با یه لیوان شکستن توی خونه، پدر مادر آشوب به پا میکنه، قهرهای طولانی مدت میکنه و بچه به خاطر کار کوچیکی که اتفاق افتاده تنبیه بزرگ میشه. چرا پدر مادر بچه‌شون رو تنبیه بزرگ میکنه برای یه کار کوچیک؟ مثلا یه لیوان شکسته، اگه همون لیوان توسط خود پدر مادر شکسته بود انقدر قضیه زود فیصله پیدا میکنه، انقدر طول نمیکشید. ولی در مورد بچه‌ها اینطور نیست. چرا؟ چون ماها پدر مادرها فکر میکنیم که بذار الان بزرگ تنبیهش بکنم که بار آخرش باشه. یعنی فکر میکنیم اگه الان جلوشو نگیرم که حرف زشتی زد، بعدها قراره یه آدم مثلا خیلی بددهنه که جمله‌های رکیکی به کار میبره و تو ذهنش میمونه و تو ناخودآگاهش میمونه. به خاطر همین تنبیه‌های خیلی بزرگ بچه‌هامون رو میکنیم. بچه‌ای که به خاطر یه لیوان شکستن تنبیه بزرگ میشه، مطمئنا برای همچین چیزی نمیاد به شما گزارش بده. پس خیلی زود از خطای بچه بگذرید. کافیه فقط راجبش حرف بزنید، احساساتون رو عنوان کنید و بعد از این مدتی وقتی که میاد ازتون عذرخواهی میکنه لطفاً بپذیرید. نه من عذرخواهیتون رو نمیپذیرم وجود نداره در مورد کودکی. شما طرف حسابتون یه کودکه. همیشه باید اینو ته ذهنتون داشته باشید. و امیدوارم یه روزی برسه که این درصدا به 0 برسن و هیچ موقع راجع به اینجور چیزا ما صحبت